سلام عرض می کنم خدمت همه رفقای حاضر در جلسه. خوشحالیم که امشب آقای مهرداد وهابی مهمان ما هستند و منم مثل همه شما مشتاقم نظریاتشون راجع به رژیم انباش در جمهوری اسلامی رو بشنوم. فکر نکنم قبلا در جای دیگه این مبحث رو مطرح کرده باشن، در این چه خیلی باید موضوع جالبی باشه. بحث درباره اقتصاد ایران یکی از موضوعاتی است که ما امیدواریم بتونیم توی این اتاق به طور مرتب دنبال کنیم و ضمن تشکر از رفیق مهرداد که دعوت ما پذیرفتن، امیدوارم که این جلسه پیش درآمدی باشه برای جلسات متعدد دیگه‌ای با ایشون در این اتاق در مورد همین مسئله اقتصاد ایران. رفیق مهرداد از پژوهشگران با سابقه چپ ایران محسوب میشن و نیازی به معرفی ندارن و حتما همه شما هم با یکی از صدها پادکست، مصاحبه و مقالاتی که در این چند سال اخیر منتشر کردن برخورد داشتیم. در دوره انقلاب 57 ایشان با یک جریان راه فدایی فعالیت میکردن که از نظریات بیژن جزنی دفاع میکردن، اینطور که میدونید. در واقع اگر میخواین در مورد نظریات بیژن جزنی بدونین یا با نقش جزنی در پیدایش مبارزه مسلحانه در ایران به طور کلی و یا تشکیل سازمان فدایان خلق به طور اخص آشنا بشین، نیازی نیست واقعا دورتر از رفیق مهرداد برید. من که شخصا در این مورد کسی رو صاحب نظرتر از ایشون نمیشناسم. تخصص آکادمیک رفیق مهرداد اما در اقتصاده و الانم پروفسور اقتصاد در دانشگاه سوربن شمالی هم در پاریس. از ایشان کتاب های متعددی نیز منتشر شده که در رابطه با 3 تا از این کتاب ها امیدواریم بتونیم گفتگوهایی با ایشون در همین فوروم داشته باشیم. منظورم کتابشون اقتصاد سیاسی قدرت انهدامی است، کتاب اقتصاد سیاسی غارت و به ویژه کتاب اخیرشون هماهنگی ویرانگر، انفال و سرمایه‌داری سیاسی اسلامی، که شاید من اشتباه میکنم اما به نظر من علارغم اهمیتش در بین ایرانیا کمتر از 2 کتاب دیگه بحث شده. به هر حال این جلسه همونطور که اول گفتم امیدوارم پیش درآمدی باشه برای گفتگوهای بیشتر با رفیقمون مهرداد. در ضمن رفیق مهرداد به تازگی منم تازگی خبردار شدم در ضمن رفیق مهرداد به تازگی رمانی هم منتشر کردن با عنوان عشق و در باغ سبز که متاسفانه خود من هنوز نخوندم و نمیتونم نظری بدم، اما اطمینان دارم که کاری جالب و خواندنی خواهد. به هر حال بازم تشکر میکنم هم از همه رفقا برای شرکت در جلسه و هم از رفیقمون مهرداد برای پذیرفتن دعوت ما و هم از رفقای ادمین عزیزی که امروز کمک خواهند کرد به اداره جلسه. دیگه سرتونه بیش از این درد نمیارم. اگر رفیقمون مهرداد آماده هستن میتونن شروع کنن. ممنون از شما. تشکر میکنم تو را به عزیز از این معرفی بسیار سخاوتمندانه ای که از من به کارام کردی و باید بگم که مفتخرم در این جلسه فروب شرکت میکنم و به محض اینکه تو را به ثالث رفیق چند دهه من از من خواست که در این جلسه شرکت کنم با کمال میل پذیرفتم. او حق داره که بگه کتاب آخر من در محافل ایرانی چندان هنوز مورد بحث قرار نگرفته، اگرچه در واقع به صورت شفاهی در مصاحبه هایی با به اصطلاح رادیوهای مختلف، تلویزیون های مختلف ایده هایی منعکس شده ولی موضوع بحث واقع نشده. بحثی که من امشب میخوام بکنم، چون در طول بحث رفرانس نمیدم، مراجع، مستندات، مآخذم رو اعلام نمی کنم، فقط به یه اسمی اکتفا می کنم، برای کسانی که علاقمند هستن این بحثی که امشب ارائه می دم عمیق‌تر بررسی کنن، کتاب اخیرم رو که تراب نامش رو عنوان کرد به اصطلاح بهش رجوع کنن. کتاب حجیمیه، نسبتا 500 صفحه کتابه
من اضافه می کنم بر اون مقاله جدیدی که من نوشتم در یک شماره‌ای که اختصاص داره به انقلاب و تغییر نهادها به انگلیسی Revolution and Institutional Change. من این شماره ویژه رو در نشریه آمریکایی پابلیک چویس منتشر کردم که خب به هر حال جزو نشریاتی که چه در حوزه اقتصاد چه در حوزه سیاست بسیار شناخته شده است و در اون در واقع بهترین متخصصینی که راجع به مسئله انقلاب کار کردن مثل چارلز آندرتون، مثل جک گلدستون و پیتر مورل در این شماره قلم زدن و من خودم یه مقاله ای دارم، در واقع دو سه تا مقاله است، ولی یکی از مقالاتم که همکنون انتشار پیدا کرده، یعنی در تاریخ 27 نوامبر، اسمش است Islamic Revolution and Anfal، انقلاب اسلامی و انفال. و خب کلمه انفال اصلا در ادبیات غرب موجود نیست و رب پیدا میکنه به فقه شیعه و فکر میکنم با این کار منه که این در واقع وارد ادبیات اقتصادی، سیاسی، اجتماعی غرب میشه. به کسانی که علاقمند هستن به اصطلاح این بحثایی که امشب میشه بیشتر با عمق بیشتری دنبال کنن، من این دو مرجع رو بهشون رجوع میدم. رفرانس من کتاب و این مقاله است. البته اون مجموعه من فکر میکنم مجموعه بسیار خوبیه برای ما بعد از جنبش زن زندگی آزادی که دنبال بکنیم، برای اینکه یکی از مجموعه های خیلی خوب راجع به مفهوم انقلاب و تأثیرات انقلاب در تغییر نهادها. تراب حق داره، بحثی که من امشب ارائه میدم علارغمی که گفتارهای متعددی داشتم راجع به اصطلاح نگاهم به نظام سرمایه‌داری سیاسی اسلامی در ایران، ولی بحث رژیم انباش در واقع در هیچ کدوم از مباحثات اخیرم مطرح نشد. آمدانه این تم رو برای این جلسه انتخاب کردم چون به هر حال این تم واقعا بخش مهمی از مخاطبینش کسانی است که با اندیشه مارکس، جنبش سوسیالیستی و مارکسیستی به خصوص آشنایی دارند، یعنی با اونها بیشتر رابطه برقرار میکنه. به این معنا نیستش که این مفهوم رژیم انباشت در ادبیات اقتصادی جایی نداشته باشه. گفتار امشب من سه بخش داره. من در وهله اول باید توضیح بدم منظور از رژیم انباشت چیه که حالا ما نوع سرمایه‌داری سیاسی اسلامیش رو میخواییم مطالعه کنیم. دوم این که نظام اقتصادی در ایران که من ازش به عنوان در این چهار دهه اخیر به عنوان سرمایه‌داری سیاسی اسلامی نام میبرم یعنی چی؟ چی هست و تفاوتها یا تمایزاتش با سوسیالیسم دولتی به عنوان یکی از نظامهای بزرگی که بیش از 70 سال هر به هر حال در نظام اتحاد شوروی و کشورهای اقماریش وجود داشت و نیز با سرمایه‌داری رقابت آزاد که شکل مدرنترش لاقل تا سال 2010 بین 1979 تا 2010 شکل سرمایه‌داری نئولیبرال بوده در کشورهای پیشرفته سرمایه‌داری به خصوص آمریکا، تمایزش با این دو نظام در واقع چه هست و به طور کلی سرمایه‌داری نوع بازار و رقابت هست. و سوم این که رژیم انباشتش چه مشخصاتی داره. پس اجازه بفرمایید که از نکته اول آغاز کنم. رژیم انباشت یعنی چه؟ به انگلیسی اون رو بهش باید گفت accumulation regime. و accumulation regime در واقع اصطلاحیه که از جانب ابتداءً مکتب رگولاسیون در فرانسه ایجاد شد در اواخر دهه 70 که به اصطلاح فرانسه میگن la théorie de la régulation. مرکز این فکر افرادی بودند مثل روبرت بوایه، مثل در واقع میشل اگلیتا، آلن لیپیتس و تعداد دیگری. و خوبه خب بدونید که در دانشگاه سوربن شمالی بخش عمده ای از کسانی که مدافعین این اندیشه بودند در همین دانشگاهی که من تدریس میکنم حضور دارند و بنابراین همکاران خود من هستند. البته این نسل بنیادگذارشون خب امروز در دوره بازنشستگی هستند، هرچند که در دپارتمان و در اون مؤسسه تحقیقاتی که من اداره میکنم حضور دارن، ولی خب دوره بازنشستگی شده میکنم و هنوز هم بسیار پرودکتیو هم.
بسیار مولده. این اندیشه در وهله اول وسیله مکتب رگولاسیون و همزمان با اونها و ما اسمشون رو میذاریم دوقلوهای در واقع سیامی در آمریکا ایجاد شد، بالاخص در دهه 80 و 90 در آمریکا، که در آمریکا اصطلاحی که براش به کار گرفته شده Social Structures of Accumulation Theory هست، یعنی ساختارهای اجتماعی تئوری اکومولاسیون، تئوری انباش و رژیم انباش در ادبیات کسانی نظیر دیوید گوردون، دیوید کوتس، ترنس مکدونوخ، مایکل رایش و همینطور کسانی که در اقتصاد به اصطلاح کنوانسیونل هم دارای اعتباری هستند مثل باولز و وایسکوف در واقع مطرح شده. خب در هر دو مکتب، چه مکتب فرانسوی رگولاسیون و چه مکتب آمریکایی SSA بهش میگن، موسوم شده Social Structure of Accumulation، هر دوتا اینها الهام گرفتند از اندیشه های مارکس، ولی عموماً سعی کردند تا حدودی مارکس رو با اندیشه های کینز قاطی کنند. و اساس این فکرم این هستش که نه فقط چگونه تولید صورت میگیره، بلکه چگونه تولیدی که در واقع انجام میشه کدوم مناسبات اجتماعی اجازه میده که تجدید تولید به ادامه حیات بده. تجدید تولید هم خب همونطوری که میدونید در تئوری مارکس یکی از فاکتورهای اصلی نیروی کاره. نیروی کار به فروش میرسه و ارزش اضافی رو تولید میکنه و نیروی کار باید در حین انباش ارزش افزا باشه، ارزش اضافی ارزش افزا باشه و برای این کار باید نیروی تولید باز تولید بشه. برای باز تولیدش روابط اجتماعی است. خب کارمزد، بها، سود، مارکس بارها راجع به شرایط اجتماعی باز تولید نیروی کار صحبت کرده، از شرایط اخلاقی تاریخی بازسازی صحبت کرده، حتی شرایط هزینه هایی که برای بازسازی هست رو اشاره کرده. مثلا یکی از نمونه هایی که آورده اینه که کارگر فرانسوی برای غذا خودش نیاز به غذا داره و شراب داره، کارگر آلمانی به سنت های خودش آبجو میخوره و اینا همه در هزینه های بازتولیدش نقش ایفا میکنه. خب برای مارکس بازتولیدی نبود که جنبه مکانیکی داشته باشه، بلکه جنبه اجتماعی داره و نیروی کار یک نیروی اجتماعی و قانون مفرقین یا آهنین دستمزد که چه از جانب لاسال و به نحوی توسط دیوید ریکاردو مطرح شده بود مورد پذیرش مارکس نبوده و تاکید زیادی داشته روی اینکه سرمایه رابطه اجتماعی، بنابراین نه فقط تولید بلکه باز تولید اجتماعی چیه. خب اون چه که در واقع در دهه 70 و پایانه دهه 60، دهه 70 و 80 مورد بحث بود به وسیله مکاتب، یک سنتی داره در ادبیات مارکسیستی، اول نزد خود مارکس به خصوص جلد دوم کاپیتال که در اون مارکس سعی میکنه شماهای باز تولید رو توضیح بده. دو شما رو مارکس از هم تفکیک میکنه، وقتی یه تولیدی صورت میگیره چجوری باز تولید میشه، یکی اینکه عیناً همون چیزی که تولید شده دوباره باز تولید بشه، باز تولید ساده است، و یکی اینکه علاوه بر اون چیزی که در گذشته وجود داشته چگونه بتونید چیزهای بیشتری تولید کنید که اسمشو میذاره باز تولید گسترده. خب من وارد به اصطلاح دقایق این بحث نمیشم، فقط به همین اکتفا میکنم. Extensive Reproduction Scheme و Simple Reproduction Scheme دو تا اصطلاحی که مارکس به کار میبره که در دومی وقتی که صحبت از باز تولید گسترده میشه تأکید زیادی داره بر چیزی که اسمش رو میذاره دپارتمان یک و دو اقتصاد. دپارتمان یک دپارتمان تولید وسایل تولید یا تولید کالاهای سرمایه‌ایه و دپارتمان دو تولید وسایل مصرفه، که البته خب میدونیم این شمای مارکس به وسیله برخی دیگر از اقتصاددانان مارکسیست توصیه شده که افسوده بشه. مثلا ارنست مندل بهش بخش تولید تسلیحات رو اضافه کرده و دیگرانی که چیزهای دیگه اضافه کردن، مثلا بخش سرمایه مالی رو براش افسودن، توی کارهای به اصطلاح اقتصادنا اومده. ولی اون چه که مبنا بوده شمای تجدید تولید یک و دو بوده. توی کارهای موریستاب برای تشریح اینکه اقتصاد سوسیالیستی هم
چگونه باید توسعه پیدا کنه از همین شماها الهام گرفته شده. کار روزا لوکسامبورگ و دیگران هم وقتی از انباشت صحبت میکنن همینه و در واقع اساسش طرحهای شماهای تجزیه تولیدیه که کارل مارکس آورد. ولی این بحث رژیم انباشت از کجا پا گرفته و چرا برای صحبت های ما مهم؟ بحث رژیم انباشت از دو جهت اهمیت پیدا کرد. یکی از جهت تجربه نظام شوروی برای اینکه نشون بده چگونه میشه توسعه اقتصادی و صنعتی شدن صورت بگیره بدون اتکا به سرمایه‌داری، این بحث اهمیت پیدا کرد که مفهوم رشد شتابان رو داشته یا accelerated growth. رشد شتابان اصطلاحی که برای نوع توسعه اقتصاد سوسیالیستی آورده شد، البته پشت سر اون موریستاب هست، خیلی کسان دیگه هستن که در این مورد قلم زدن، ولی اندیشه اصلی اینه که برای اینکه بشه انباشت صورت بگیره باید تولید در مقیاس بزرگ و صنعتی شده ای باشه که در اون در واقع بخش یک دپارتمان یک یا تولید وسایل تولید سریعتر از بخش دو تولید وسایل مصرف رشد بکنه. برای این کار هم باید به یک اضافه محصول یا اضافه به اصطلاح کاری احتیاجه که پاره اون رو مثل پرابراژنسکی، مثل بوخارین و به ویژه این مسئله در اوایل دوره در واقع بعد از نپ مطرح شد، این بود که آیا باید یک دوره کلکتیویزاسیون اجباری در روسیه صورت بگیره، مازاد دهقانی جمع بشه برای صنعتی شدن روسیه و یا نه. و خب پاری گفتن بله باید حتما یک انباشت اولیه سوسیالیستی صورت بگیره. بخارین البته با این ایده مخالف بود، ولی خب به هر حال این ایده بود که توضیح داد در دهه 30 کلکتیویزاسیون اجباری رو که یک شیوهی بود که شباهت داشت به نوع اقتصاد جنگی که در اون دولت همه امور رو تمرکز در دست میگیره، اضافه محصول دهاقین رو هم جمع میکنه و هدف رشد سریع تولید، استخالویسم و دیگر چیزها از این هست. این در این رژیم مصرف کالاهای مصرفی به عنوان نیروی محرکه به اصطلاح تولید یا رانش مورد بهره برداری نبود. درست مدل مقابل این مدلی است که پس از سه دهه جنگ، این سه دهه جنگ اصطلاحی هستش که وینستون چرچیل و شارل دوگل استفاده کردند در مکاتباتشون و منظور 1914 تا 1945، یعنی دوره‌ای که جنگ اول و دوم جهانی و بین دو جنگ رو شامل میشه که دوره رقابت تسلیحاتی است. این دوره که دوره رشد نیست، دوره واقعاً پایین اومدن سطح رشده، متعاقبش با یک دوره رونق سه دهه داریم که از 1945 آغاز میشه تا 1973 به طول می انجامه و این دوره سه دهه رونق موسوم شده به دوره بسیاری اوقات در کشور ما بهش میگن دولت رفاه. واقعیت همینه که کلمه دولت رفاه اصلا کلمه گویایی نیست. اساس این دوره، دوره در واقع فوردیسمه. اصطلاح توسط آنتونیو گرامشی استفاده شد و اون به اصطلاح بهره گرفتن از استعاره است که هانری فورد استفاده کرد و هانری فورد در واقع از این اصطلاح منظورش در اون عبارت بود که نه فقط باید تولید در مقیاس وسیع صورت بگیره بلکه مصرف هم در مقیاس وسیع باید صورت بگیره و منظورش از مصرف، مصرف در واقع خود کارگران بود. او در سطح کارخانه خودش سیاست روزانه 5 دلار رو به جای 2.5 دلاری که در بازار مرسوم بود برای یک روز کار به کارگران میدادن داد و بحثش این بود که کارگران فقط تولید کنندگان نیستند بلکه مصرف کننده هم هستند و رشد اقتصادی که مبتنی است بر مصرف کالاهای با دوام، کالاهای مصرفی با دوام مثل یخچال، تلویزیون، جاروبرقی، این مبنای رشد این سه دهه بود که در کشورهای مثلا 16 کشور صنعتی OECD بود. بزرگترین دوره رشد اقتصادی در اقتصاد سرمایه‌داری از بدو و پیدایشش در واقع از اقتصاد صنعتی مثلا سرمایه‌داری صنعتی که تاریخش به 1820 برمیگرده تا 1982 بنا به آمار اقتصادی که ما در واقع داریم دوره همین سده هست
با 5% رشد متوسط که البته پاره کشورها مثل ژاپن از 12% و کشورهایی از سطح رشد به مراتب پایین تر مثل انگلستان با 3.2% رشد برخوردار بودند. متوسط رشد 5% بود که در فرانسه و در آلمان 5.5% میبینیم و این خب یه دوری است که به نیو دیل روزولت موسومه و در این دوره است که دولت رفاه در واقع در کشورهای اروپایی پا میگیره و همینطور در آمریکا متعاقب نیو دیل روزولت در این دور است که واقعا جا میفته. اساس این هم کارایی بیشتر کارخونه بود، ولی این دوره دوره‌ای وقتی که انباشت رو میگیم به اصطلاح در این حال دوره‌ای که سوسیال دموکراسی رشد میکنه و رژیم انباشت یکی از ویژگی هایی رو که توضیح میده اینه که چه ائتلاف های طبقاتی ممکنه از بالا و پایین صورت بگیره و یکی از عوامل اصلی که یک نوع تفاهم بین کارگران و کارفرمایان از طریق سندیکاها یا دولت رفاه شکل میگیره همین مبناش رونق اقتصادی این سه دهه هستش و البته این رونق اقتصادی دورش به پایان میرسه در اواخر دهه 70 و ما از سیاست ائتلاف طبقاتی مبتنی بر رشد اقتصادی به سوی سیاست ائتلاف‌های مالیاتی پیش میریم. ائتلاف‌های مالیاتی یا فیسکال الاینس به جای در واقع کلاس الاینس یا پروداکتیو الاینس، اینا از دهه پایانه 70 شروع میشه بعد از مارگریت تاچر و سیاست خصوصی سازی ها، بعد از دونالد ریگان و ریگانومیکس در آمریکا و کنترل تورم به جای بیکاری و اشتغال کامل، یه همچین پدیده‌ای رو داریم که اساس دیگه این نیست که ما میتونیم رونق اقتصادی داشته باشیم که محکم کنیم این ائتلاف رو، و اساس بر این هستش که خب باید بر مبنای سیاست‌های مالیاتی و این سیاست‌های مالیاتی نمیتونه هم کارگر و هم سرمایه‌دار هر دو برنده باشن، یا باید یکی ببره یکی بازنده باشه، یعنی جمع اینا اینجوریه و بیشتر اینه که چجوری سیاست‌های مالیاتی رو در پیش بگیریم که خرد و ریزاش به سفره کارگران و اینا هم در واقع بپاشه. تنها از سال 1989 تا سال در واقع 2001 که در آمریکا اقتصادی شکل میگیره که از یک رونقی برخوردار دوباره، ولی این رونق رو ما همه جا در اقتصاد به عنوان رونق ضعیف ازش نام میبریم که به جای 5% متوسط رشد 3 تا 3.5% داره آمریکا و برخلاف دوره 3 دهه رونق که در 16 کشور راقیه صنعتی در واقع رونق ما همزمان مشاهده میکنیم، رونقی که در 12 ساله دوم یعنی از 1989 تا سال 2001 که بحران اینترنت در واقع صورت میگیره در آمریکا قبل از بحران 2008، این در فقط آمریکاست، یعنی نه ژاپن نه اروپا در رونق نیستن. و سوم هم این که دورش برخلاف رونق 3 دهه که 3 دهه بود 12 ساله. خب من اینا رو گفتم برای اینکه مفهوم رژیم انباش برای شما روشن بشه و همونطوری که گفتم اینجا یه دونه به اصطلاح قطبندی میشه، رژیم انباشت فوردیستی که پاره اوقات بهش میگن رشد متعادل و در مقابل رشد شتابان دو الگو میشه. شما ادبیات دوره گورباچف رو هم نگاه بکنید ببینید گورباچف از مفهوم پروسترویکاش یا تجدید ساختار اقتصادی در کرال شفافیت گلاسنوست و اسکورنی صحبت میکنه که همون رشد تسریع یافته است یا رشد شتابانه. در واقع یکی از مزیت‌های اقتصاد سرمایه‌داری همین رشد محسوب میشه. باید بگم که اساس این رشد و همینطور رشدی که در سال‌های 12 سالی بین 1989 تا 2001 مبادیش اقتصادیه، ولی چهارچوبه‌های این رشد با هم دیگه تفاوت‌هایی دارند که جای فرصت اینجا بحث نیست. حالا نکته دومی که بنابراین من در بحثم میخوام بگم اینه که آیا اون چی که ما در اقتصاد ایران داریم باز از همین دو نمونه سرمایه‌داری بعد از جنگ مثل آمریکا که سرمایه‌داری رقابتی بود، سرمایه‌داری بازار بود، رقابت آزاد بود، از این تبعیت میکنه یا از نمونه سوسیالیسم دولتی رشد شتابان تبعیت میکنه یا هیچ کدوم، و بالاخره این چه نوعیه؟ خب من در اینجا باید خدمتتون عرض کنم که در اساس حرف من اینه که
ما در میان اقتصاددونای ایرونی علل اصول بر این باور هستیم و این چیزی که در جنبش ما جا افتاده که نظامی که در ایران هست اگرچه سبقه اسلامی داره ولی سبقه اسلامیش در حوزه سیاست های اهمیته، نه در حوزه اقتصاد. و در حوزه اقتصاد اسلام یه امر فرعی بوده و اونچه که ما داریم همون دو الگوی اصلیه و اون دو الگوی اصلی الگوی سرمایه‌داری رقابت آزاده و یا الگوی در واقع سوسیالیسم دولتی هستش. اقتصاددانان رسمی ما در کشور، من منظورم از اقتصاددانان رسمی کسانی هستند که در سازمان برنامه بودجه کار کردند، مشاورین دولت خاتمی، روحانی یا یکی از این کابینه ها بودند و نیز کسانی که در مرکز پژوهش های مجلس کار میکنند. منظورم خیلی مشخص کسانی مثل آقای موسی غنی‌نژاد هستش، آقای طبیبیان هستش، آقای مسعود نیلی هستش. اینا یک دسته ای از اقتصاددانان رسمی هستند که از میان اینا من باید بگم آقای در واقع مسعود نیلی به لحاظ اندیشه پردازی بیش از همه است. جهت تبلیغاتی قصه آقای موسی غنی‌نژاد. اینا نظام حاکم بر ایران رو نظام نوع سوسیالیستی میدونن و یا حتی اصطلاح پولیت برو رو به کار بردن. توی نشریه تجارت فردا مثلا پنل ایجاد کردن که اقتصاد ایران رو به عنوان نظام آمرانی و نه بازاری قیمت ها معرفی کنن و بگن گرفتاری اصلی اگرچه تحریم اقتصاد هست ولی تحریم فقط فاکتور نیست. این مسئله مدیریت آمرانه است که موضوع اصلیه و از این زاویه اقتصاد ایران شبیه اتحاد شوروی یا کشورهای راه رشد غیر سرمایه داری. آقای موسی غنی‌نژاد از این زاویه خیلی آقای خمینی رو میپرسته و تشویق میکنه، میگه خوبی که این قانون اساسی که در کشور تصویب شد قانون توده‌ای ها بود، چپی ها بود، خوشبختانه اسلامی بود که از حلقوم چپی ها سعی کرد در بیاره، ولی به هر حال میگه این گیری که داره هم باز از نظام چپ و کمونیستی نشأت میگیره. و به نظر من این بخش از اقتصادونا در یه مورد حق داره و اون این که بازار در ایران نقش هماهنگ کنندش رو در اختصاص منابع از طریق قیمت ها بازی نمی کنه. بازار دچار بحران در ایران. البته اون چیزی رو که این آقایون زیاد مورد توجه قرار نمیدن و دوست دارن مورد توجه قرار ندن اینه که این قیمت های آمرانه در ایران به طور ادواری و به نفعی فاحش از طریق کودتاهای اقتصادی جراحی یا تصحیح میشه، همون قطع سوبسیدها، یعنی سعی میکنن منطقش رو بازاری کنن. به گمان من این نظریه که اقتصاد ایران اقتصاد نوع پولیت برو یا شوروی غلطه به سه دلیل. من سریعا میگم، نمیخوام خیلی مکث کنم ولی اگر بخواید بعدا در بخش پرسش و پاسخ روی هر کدومشون مکث میکنم. یک، از این حیث که در نظام شوروی هر آن چیزی که مصادره شد دولتی شد. در کشور ما هر آن چیزی که مصادره شده لزوما دولتی نشده. اموال به اصطلاح طاغوت، بنیاد پهلوی، 53 نفر سرمایه‌داران بزرگ، صاحبین صنعت وقتی مصادره شدند دولتی نشدند، بلکه در اختیار شخص امام ابتدا خمینی و بعد آقای خامنه‌ای قرار گرفتند. که من توضیح دادم در کارهای خودم این به مفهوم انفال ربط داره که باز بهش برمیگرد. نکته دومی که تفاوت اقتصاد ایرانه با اقتصاد نظام شوروی اینی که در اقتصاد نظام شوروی تورم کنترل شده. حتی میلتون فریدمن میگه سیاست مقداری پول quantitative policy این در واقع بیش از همه در روسیه است و ثبات قیمت ها بوده. در روسیه هم هر از چندگاهی با زمانهای طولانی قیمتها تصحیح می شدن، مورد تجدید نظر اداری واقع می شدن، ولی هرگز عیناً قیمتهای بازاری نمی شدن. خب این خیلی فرق داره با کشور ما که به طور متوسط سالیانه ظرف این 14 اخیر 20% تورم داشته و الان میگن 45% تورمش در این برنامه بودجه اخیری که دادن به گمان من حتما از 60% هم تجاوز کرد. سومین نکته، مسئله فرار سرمایه است. ما در ایران یک نظامی داریم که سالیانه به طور متوسط، من محاسبه کردم تو کتابم هم اومده،
ده تا 20 میلیارد دلار سرمایه از کشور خارج میشه. خب این از میزان بازسازی سرمایه ثابت استوار که یکی از شاخصهای رشد اقتصادی بیشتره. به طور متوسط بازسازی سرمایه استوار حدوداً 18.5 میلیارد دلار بوده، در حالی که خروج سرمایه سالیانه 20 میلیارد دلار بوده. اقتصاد نظام شوروی یا دیگر کشورهای راه رشد نظامی بدون خروجی بودن. نو اکسیت اکانومی، سرمایه از کشور خارج نمی شد. به همین دلیل به نظر من حرف این گروه از اقتصاددونا برای تبیین اقتصاد ایران به عنوان نوع نظام شوروی یا سوسیالیستی کاملا اشتباه یا حتی راه رشد غیر سرمایه. دسته دوم اقتصاددان هایی هستند که من در رأسشون دوست گرامیم سهراب بهداد و پس از اون فرهاد نعمادی رو قرار میدم و این دو عزیز یه سری کارهایی کردن روی اقتصاد ایران که به تبع اون افراد خیلی برجسته دیگه ای که مثل تیمور کوران در مورد نظام های اسلامی و اینا هم کار کردن از اونها تأسی کردن و خب البته اینا تنها نیستن ولی یه تعداد دیگه هم در حوزه های علوم اجتماعی نه از اینا تأسی کردن. در این دسته از اقتصاد دونا به ویژه سهرا و فرهاد اینا اومدن اولا اسلام رو خودش رو به دو دوره تقسیم کردن، یکی اسلام محمد و ابوذر قبل از شکل گرفتن حکمای در واقع خلفای راشدین و در واقع امپراتوری های اموی و عباسی گفتن این دوره دوره سرمایه در واقع مستضعفین بوده و اسلام مستضعف پناه بوده، اسلام رادیکال بوده. و بعد یک دوره دیگه در اسلام هست، اسلام خلفای راشدینه که این دوره در واقع اسلام شروع میشه به تبدیل شدن به یه نظام و محافظه کار میشه و میگن این الگو به لحاظ نحوه برخورد به سرمایه‌داری هم صادقه و در مورد انقلاب ایران هم صادقه. 10 ساله اول انقلاب ایران از 1979 تا 89 اونها دوره در واقع همین سوسیالیسم اسلامی میدونن یا چیزی که از اصطلاح استیتیست اند پاپولیست، دولتگرا و پوپولیست میدونن و میگن اما بعد از پایان جنگ به خصوص از دوره ریاست جمهوری آقای رفسنجانی سالهای 1989-92 اومدن بانک جهانی و نیاز ایران به استقراض خارجی از بانک جهانی و صندوق بین المللی پول یه چرخش صورت گرفته. از اون زمان رفته ایران به سمت اقتصاد نئولیبرال و بازاری و دیگه اون سبقه در واقع مستضعف پناهیش رو از دست داده، مستکبر شد. باید اینجا بگم که اونا حتی فکر میکردند و میکنند که نظام طالبان از نوع در واقع سرمایه‌داری رقابت آزاد، این در آثار خود سهراب اومده، خب و اعتقاد دارن که اینایی که در واقع محافظه کار هستن جنبه رادیکالشون از دست میدن، نه همه نئولیبرال هستن. برنامه تثبیت و تعدیل اقتصادی که اومده هم از جانب رفسنجانی همصدا شدن با بانک جهانی و همین رفتن به سوی تبدیل کردن اسلام به یک نظم. این دیدگاه هم به نظر من کاملا دیدگاه نادرستی. البته این دیدگاه حق داره، روی چند نکته تاکید میکنه. یکی این که به هر حال این نظام قیمت‌های اداری به هر حال از چندگاهی مورد تجدید نظر قرار میگیره، سوبسیدا قطع میشه و سعی میشه الاین بشه، همگن بشه با نظام بازاری. به این اعتبار این نظام نوع دولتی نیست. اما در 3 زمینه این دوستان بهش توجهی ندارن و توضیحی براش ندارن. یکی اهمیت مصادره هاست و حضور فعال و جهت دهنده دستگاه ولایی و رشد مداوم بخش ولایی از جمله و بالاخص بعد از سیاست ابلاغ اصل 44، ابلاغ سیاست های اجرایی اصل 44 که موسوم شده به خصوصی سازی، نه بخش خصوصی در ایران بلکه بخش ولاییه که متورم شده و مسلط شده، یعنی از ژوئیه 2006 از دوره ریاست جمهوری آقای احمدی نژاد. بنابراین این مصادره سوال اینه که آیا برای مالکیت خصوصی و رقابت آزاد مفیدند یا مالکیت آزاد، مالکیت خصوصی و رقابت آزاد رو اتفاقا تهدید میکنند و زیر سوال میبرند، که خب واضحه که درست نکته دوم هست.
دومین نکته ای که این دوستان اصلا بهش توجه نمی کنن مسئله مقابله است با افزایش نقدینگی و تورم. به هیچ وجه در سیاست های هیچ یک از این دولت ها اولویت نیافته، در حالی که این یکی از وجوه ممیزی سیاست نئولیبرال کنترل تورم که به هیچ وجه در این دوره ها اهمیت پیدا نکرده. و سوم که اهمیتش کمتر از دو تای سابق نیست، اینه که در سیاست نئولیبرال مسئله بازارهای مالی، بازارهای رقابتی و به طور کلی رقابت برای کاهش هزینه دستمزدها عامل فاکتور اصلی است. فاکتور اقتصادی عامل تعیین کننده تخصیص منابع است، نه فاکتورهای سیاسی. در حالی که در اقتصاد ایران فاکتور سیاسی عامل تعیین کننده محسوب میشه. به این دلیل من فکر کنم این دو تعبیر از اقتصاد ایران کاملا ناسواب است. خب من تاکیدم چیه؟ اول از همه روی خصلت اسلامی این اقتصاد سیاسی ایران در چهاردهه تاکید دارم. وقتی هم میگم اسلامی یا منظورم اون چیزی نیست که اخیراً دیدم آقای مالجو هم اشاره میکنه که من هم بر این باور نیستم که مشکل اقتصاد ایران نئولیبراله، بلکه بر این باورم که اسلام سیاسیه و ایشون در واقع اندیشه های من رو به عنوان به اصطلاح اندیشه های نادرست تلقی میکردن، رو نئولیبرال خیلی تاکید داشتن، ولی من خوشحالم و به ایشون تبریک میگم که پذیرفتند که مسئله اسلام سیاسیه. ولی وقتی در مجادله قرار میگیرن با آقای مسعود نیلی که منظورتون از اسلام سیاسی چیه که مشکل اصلی اقتصاد ایرانه، میفرماید که این دایره حراست، دستگاه امنیتی که در وزارت خونه ها هست، این یه هزینه زیادی برای اقتصاد میبره. البته ما مثلا سلاح‌های هسته‌ای هم توسعه دادیم برای همین خصلت اسلامی و اینا هزینه های زیادی. که خب به درستی به گمان من آقای مسعود نیلی یادآور میشن که هزینه دایره های حراست و غیره چیز زیادی نیستن در اقتصاد و ایشون دارن مبالغه میکنن. به علاوه مسئله هسته‌ای فقط ربط به جریان اسلامی نداره. پس این اسلام سیاسی شما بر چه مبنیست؟ واقعیت هم اینه که بسیاری از این عزیزان تقریبا باید بگم قبل از کارهای من همه به یک مفهوم بی توجه بودن و اون مفهوم امفاله که من در مصاحبه اخیرم خیلی روی این تاکید کردم و امفال در واقع رو باید هم عرض ولایت فقیه قرار داد، یعنی بخشی از منطق ولایت فقیه امفاله. منظور چیه؟ منظورم اینه که اصل امامت در شیعه، این اصل وقتی که آمده با فقاهت عجین شده و من سرآغازش رو دوره صفویه میذارم، باز وارد به اصطلاح مقدمات و مؤخرات این بحث نمیشم، اساسش اینه که هم حاکمیت و هم مالکیت باید دست ولی فقیه قرار بگیره. حاکمیت یعنی که آقا اگرم مردم مثلا انتخاب کردن یه رئیس جمهوری رو رأی دادن، تا زمانی که امام اون رو تایید نکنه این ثواب نیست. این رو خود آقای به اصطلاح خمینی بارها گفت، بنابراین فاقد اعتبار. در مورد مالکیت هم این صادقه، مالکیت تمامی اموال دولت، اموال عمومی که فاقد مالک هست باید به شخص امام تعلق بگیره. البته منظورم امام به عنوان یک نهاده، نه به عنوان شخص به اصطلاح حقیقی، به عنوان شخص حقوقی. امام مالک همه اموال عمومی است که صاحب مالک. این یعنی چی؟ یعنی تمام مصادره هایی که صورت میگیره از طاغوت، از به اصطلاح مستبدین جباران، دقیق تر بگم کسانی که در واقع به ناحق اموال رو صاحب شدن در غیاب حضرت امام، تمام این اموال به شخص امام و نه دولت اسلامی، حتی نه به عموم مسلمین، به شخص امام تعلق پیدا میکنه و نیز کوها، دریاها و غیره. اصل 45 قانون اساسی که تقریبا میتونم بگم تمامی پژوهشگران علوم اجتماعی، حقوقدانان، علمای علوم سیاسی، چه میدونم اجتماعی، جامعه شناسی، تو ایران شما همه رو بگیرید راجع ولایت فقیه، بعد از با یک تأخیر طولانی بعد از اینکه رفراندوم انجام شد واقف شدن، ولی انفال رو کسی صحبت نکرده.
یعنی شما اگر انفال رو در روزهای اول انقلاب میگفتید، باید بگم که اون وقت میگفتید خداوند عالم پدر شاه را بیامرزه، چون شاه که نگفته کوه دماوند از آن من است که رانش رو بفروشه، خاکش رو بفروشه به کشورهای خلیج و ترکیه و غیره. یا اینکه مثلا به اصطلاح بگه که آقا تمام این نفت از آن منه، اگرچه شاه واقعا نقش مالک نفت رو بازی میکرد در به اصطلاح نه وزارت نفت، در به اصطلاح سازمان نفت، ولی در واقع هیچ وقت ادعای مالکیت نداشت، در حالی که این امر تمام منابع عمومی اهم از اونهایی که روی زمینه، زیر زمینه و در فضا هستن به شخص امام تعلق. خب اما این فاکتور تنها کافی نیست. من بر انفال اضافه کردم که چه چیزی، چه نوع سرمایه‌داری در ایران پیش رفته. در ایران البته سرمایه‌داری پیش رفته، ولی این سرمایه‌داری از نوع بازار نبوده، این سرمایه‌داری از نوع سیاسی بوده. اصطلاح سرمایه‌داری سیاسی رو نخستین بار ماکس وبر 1905 و 1922 به کار گرفت و از سرمایه‌داری ماکس وبر به ویژه سرمایه‌داری در حوزه توزیع اون نوع نظامی میدونست که دنبال سود پولیه، ولی اعتقاد داشت که سود پولی رو به طرق مختلف میشه کسب کرد. یک طریقش از طریق نظام بازاره و اشکال سگانه‌ای برای استحصال در واقع سود از طرق بازاری در واقع پیشنهاد میکرد، مثل تجارت از راه دور، مثل اضافه محصول رو فروختن و مثل معاملات تجاری در بازارهای مالی و پولی، و میگفت اما میشه سود کسب کرد، سود پولی از طرق غیر بازاری و به ویژه سیاسی. در این مورد او سه چیز رو میآورد: یکی سودی که میشه ناشی از غنایم جنگی و انقلابات، دوم سودی که در نتیجه استعمار و استیلا هست مثل تجارت اجباری و کار اجباری برده ها، و سوم هم معاملات غیرعادی سیاسی که از اون جمله به معاملات کراسوس اشاره میکرد، چون کراسوس آدمی بود که در روم میدونست آتش سوزی زیاده، تمام برده هایی که آرشیتکت بودن رو خریداری کرده بود، وقتی یه جایی میسوخت میرفت و از طریق برده هاش بازسازی میکرد، زمین ها رو به ثمن بخش میخرید و اونها رو با سود بیشتر به فروش میرسوند. خب مفهوم در واقع سرمایه‌داری سیاسی خیلی مفهوم راهگشایی است. در دوره اخیر هم من وارد تاریخچه‌اش نمیشم برای اینکه وقت رو بذارم برای بحث اصلیم، ولی فقط بهتون میگم که در مورد سرمایه‌داری سیاسی در مورد فقط کشورهای در حال توسعه استفاده نشد، هم در مورد کشورهای در حال توسعه استفاده شده، هم در مورد کشورهای پیشرفته، از جمله در مورد ایالات متحده آمریکا در ظرف 20 ساله اخیر. از کسانی که استفاده کردن هم شما افراد اولترالیبرال رو دارید، مثل در واقع رندال هولگوم که از سرمایه‌داری سیاسی در آمریکا یاد کرده، از دوره البته ریگان رو اشاره میکنه، و هم کسانی که از مورخین مارکسیستی برجسته هستند مثل دیلان رایلی و روبرت برنر، که من حتما توصیه میکنم آخری شماره نیو لفریوی سال 2022 رو نگاه کنید، هفتزی که او نوشته و در اونجا از اقتصاد آمریکا در 20 سالی اخیر به عنوان سرمایه‌داری سیاسی اشاره میکنه. و سرمایه‌داری سیاسی چیه؟ اینه که کسانی که دارای سرمایه هستن دولت رو میخرن. خب دولت کمیته مشترک بورژوازی فقط نیست، دولت خریداری میشه، و این در واقع همون چیزی که به عنوان ریوالوینگ دورز محسوب میشه. چگونه کسانی که در عرصه سیاست بودن میرند در رأس شرکت ها قرار میگیرند در دوره بازنشستگی، و در دوره‌ای که در سیاست هستند در واقع مقررات و وضع مقررات از طریق لابی میسپرند به صاحبین سرمایه. مکانیسماش متعدده، من در کتاب خودم مفصلا اینا رو تشریح کردم. و اما من از این سرمایه‌داری سیاسی که در مورد ایران و کشورهای مشابهش استفاده میکنم، درست مسیر معکوسه، یعنی از گرفتن قدرت سیاسی آغاز میشه و تبدیل میشه به ایجاد یه پایه سرمایه‌دارانه و به اصطلاح استحصال سود آغازاده و صاحبین میلیاردها و به اصطلاح تمام دارایی های بزرگ و اینا. خب این رو به اصطلاح ما در اقتصاد ایران شاهدش هستیم که
مفهوم انفال وسیله ای میشه برای اینکه بخش ولایی و متحدینش، متحدینش هم به نظر من سه دسته، روحانیتی که با اوقافش مشخص میشه، دوم بازاری های سابقه، نه همه بازاری ها، بازاری هایی که وابسته بودند در واقع به هیئت های مؤتلفه که بانک ها رو، بانک های اسلامی رو و سازمان اقتصاد اسلامی رو متصرف شدند، و سوم هم در واقع سپاه که محصول این نظامه و قرارگاه خاتم الانبیاء اقتصادیشه شکل گرفته، و اگر جمع این نهادها رو بزنید 60% اقتصاد ایران به تملک اینا در آمده. من از سرمایداری سیاسی اسلامی که صحبت می کنم، منظورم سرمایداری است که مبتنی است بر انباشت سود از طریق بازار، ببخشید از طریق روش های غیر بازاری، یعنی دولت و سیاست، و متکی بر مفهوم انفال. و به این اعتبار من از یک انقلاب اسلامی در حوزه اقتصاد یاد می کنم از ژوئیه سال 2006 که همون دوره خصوصی سازی هاست و این انتقال سرمایه هاست به از بخش دولتی به بخش ولایی. ما در کشور ما این نظام یک نهادهای موازی ایجاد کرد، اموال و درآمدهای دولت منتقل شده به بخش ولایی و خود دولت نحیف، نزار و شکسته است. اون چیزی که فربه و چاق شده مرتبا در ظرف 14 اخیر همین نهادهای ولایی است. خب حالا بخش سوم بحث من و بخش آخر من، نظام انباش در اینجا چجوریه؟ در این نظام چه است؟ من فکر کنم اگر این بحث رو ما عمیق‌تر بکنیم خیلی از نکات روشن میشه، به از جمله حتی یکی از فاکتورهایی که حالا من اینو گشتم در یه جای دیگه به طور مفصل‌تر بحث کنم، که حتی در رابطه با جنبش جینا، زن زندگی آزادی، یکی از مشکلات اصلی که ما داریم همین نوع سرمایه‌داری رشد یافته در این 14 است که یکی از موانعی هست برای اینکه طبقه کارگر به عنوان طبقه در مقابل رژیم بیسته، بلکه به عنوان بخشی از زحمتکشان فقیر و فلاکت زده قرار میگیره. یعنی جنبش هایی رو که شکل میده، حالا من توضیح میدم چرا، شبیه به جنبشی است که در فرانسه ما داشتیم، از جنبشی که از به اصطلاح معیشتی مطالباتی، شبیه به جلیق زرد هاست. چرا اینجوریه؟ خب این برای فهمیدنش باید رژیم انباشت رو مطالعه کرد، و این خیلی این رژیم انباشت سرمایه‌داری سیاسی اسلامی با رژیم فوردیستی یا دولت رفاه متفاوته. میفهمیم چرا. اولین نکته، تحت سرمایه‌داری سیاسی اسلامی قدرت سیاسی بیش از سرمایه گذاری مولد عامل تعیین کننده در نرخ بهره‌وری، در نرخ سوداوری. منظورم از سرمایه گذاری مولد چیه؟ سرمایه گذاری مولد یا سرمایه بهبود کارایی داده هاست. داده ها یعنی اینپوت، اینپوت یعنی نیروی کار و انواع کالاهای واسطه‌ای و سرمایه‌ای. شما در سرمایه‌داری به لحاظ به اصطلاح استحصال ارزش اضافی که مبناش نه مافوق زور اقتصادیه، نه جبر سیاسیه، بلکه جبر اقتصادیه، اساس یکی از فاکتورهای برای کسب سود افسودن بر تخصص و مهارت نیروی کاره، کارایی نیروی کاره یا باراوری نیروی کاره، کارایی سرمایه گذاری تکنولوژی و غیره. بنابراین نیازی در این سرمایه گذاری بکنید در سیاست، چون سیاست مکانیسم اصلی استحصال ارزش مازاد نیست. همین نئولیبرالیسم که میگه اساس سودی که از اخذ میکنه از طریق ارزون کردن نیروی کاره، در حالی که در ایران عمدتاً حوزه سودبری نه کارخونه، نه رقابت، نه کاهش هزینه تولید، نه افزایش باراوری کار، بلکه دسترسی به سیاسته. و به این قصه باید بهش اشاره کرد که هر کس که در واقع اهرم‌های سیاست رو داره به طرق مختلف میتونه اقتصاد رو غارت کنه و ارزش اضافی بیشتر، سود بیشتری استحصال کنه. اینا چیا هستن؟ اول از همه امکان استفاده از بهره برداری از چاهای نفت. این آخریش
در همین بودجه سال 2023 که اصلا رسما اعلام شده که دولت باید به 135 هزار میلیارد تومان که بهش میگن همت به سپاه بپردازه، اگر نشد چاهای نفت رو بازاریش کردنش رو، فروش بازاریش رو میدیم به سپاه. فقط همین نیست، بخشودگی مالیاتی انواع یارانه هاست و به ویژه واگذاری نرخ ترجیحی ارزه و نیز بهره برداری از منابع طبیعی، چون منابع طبیعی از اونجایی که جزو انفال محسوب میشه در واقع امام هیچ احتیاج نداره که اینو به صورت دولتی اداره کنه، شخصی اداره میکنه و این رو میتونه بده اداره مدیریتش رو به سپاه. خب و یکی از عوامل اتفاقا محیط زیستی هایی که متعدد ما در ایران داریم از جمله خشکی منابع آبی کشورمون به همین انتقال آب که به وسیله سپاه و سدسازی ها هستش، بخشیش نمیگم همش به این وسیله اصلا باید توجیه بشه. خب سیاست در این حال در ایران وسیله بوده به قول اون چیزی که من قبلا خدمتتون کردم که بعد از دوره سه دهه رونق در غرب اساس تبدیل شد ائتلاف بر مبنای مالیات، در ایران شده در واقع یارانه نقدی. یعنی ما در ایران هم تجدید توزیع درآمد به سمت بالاست، به سمت مؤتلفین نظام ولایه، نه پایین. ولی اون چیزی که به پای میریزه خرد و ریزهای سفره از طریق اون سیاست یارانه پرداخت کردن نقدینگی که این رو به اصطلاح اسمش رو گفتشتن سیاست های پوپولیستی، شما دوره احمدی نژاد میبینید. ولی این فقط احمدی نژاد نیست، آقای کروبی که جزو کسانی است که در خانه خودش زندانی شده، برنامه‌اش نگاه کنید 50,000 تومان درآمد نفت رو می‌خواست رو سفره بیاره. همه اینها عامل در واقع سیاست پرداخت نقدینگی هستش که این در واقع بخشی از سیاست های ائتلافیشون بوده و به ویژه خوروندن بخشی از خودی ها. ویژگی دوم این عامل چیه؟ یعنی میخوام بگم عامل اول پس و این رو زوشتیش تأکید کنم، سیاست و سرمایه گذاری در سیاست رأی‌گیری دستبندی های سیاسیه و این شامل اصلاح طلبان هم میشه، سر شهرداری ها که چه حرصی میزنن برای اینکه پست ها و موقعیت ها رو بگیرن، یا در انتخابات ریاست جمهوری. این سرمایه گذاری در سیاست بیشتره که عامل استحصال ارزش مازاده. سرمایه گذاری برای نرخ سود میخواییم به دست بیارین در عوامل تولید نیست. دو، حاصل این هم چیه؟ و این بسیار برای شما باید جالب باشه. اون چیزیست که من رشد پاتریمونیال نامیدم. رشد پاتریمونیال یعنی چی؟ رشد پاتریمونیال رشدی که متکیه بر اون چیزی که از پاتریموان میاد. پاتریموان یعنی چیزی که به ارث بهتون رسیده و یا جزو دارایی‌های اولیه‌تون. پاتریموان مثلا برای کسی که کارخونه میزنه همون زمینی که ارث و اعیانشه، زمینی که داره، ماشینالات اولیه‌شه و اینکه این چگونه در واقع در بازار تجدید ارزیابی میشه، ارزش بازاریش چقدره. شما اگر نگاه بکنید به ترازنامه شرکت‌ها میبینید که تراز گزارشات مربوط به ترازنامه و بیلان شرکت ها این حدود 40 سال اخیر بررسی شده از جانب دانشگاه صنعتی شریف. اتفاقا آقای مسعود نیلی یکی از کسانی بوده که در تهیه این گزارشات خیلی نقش داشته. 80% ازدیاد سرمایه شرکت ها از ارزیابی مجدد دارایی های ثابت اونا نشأت میگیره و نه از سرمایه گذاری دارایی های نقدی. با نظر گرفتن میزان کارایی و باراوری، افزایش تولید ناخالص ملی به دلیل بهبود عملکرد اقتصادی نیست. یعنی ما ارزش افزوده واقعی نداریم. اون چیزی که در ارزش افزوده ما منعکس میشه ارزیابی مجدد دارایی های موجوده. یه عبارت دیگر، اون چیزی که شما ثروتمندتر میشید داشتن املاکتونه و اموالی که ارزش رو در خودش حفظ میکنه. مثلا یه نمونه بیارم، هتل شاه عباسی در اصفهان. خب این قیمتش هی بالا و بالا رفته، ببینید هتل شاه عباسی بالا رفته، ولی نگاه کنین چقدر سرمایه گذاری کردن در هتل شاه عباسی برای اینکه مثلا خونه ها، دستشوییش، سقفش، حتی وسایل به اصطلاح برای رستورانش
وسایل خورد و خوراک، وسایل به اصطلاح تجهیزات آشپزخونه‌اش رو نو کنه. میبینید بسیار بسیار ناچیز. این امر یعنی سرمایه چقدر بهبود پیدا کرده، نیروی کار چقدر بهبود پیدا کرده، بازسازی صورت گرفته رو مقایسه کنید با ارزش این دارایی. ارزش دارایی از خود تملک و بی ارزش شدن پول ملی شکل گرفته. خب این امر دارای نقش خیلی زیاده که رشد اقتصادی بر مبنای ارزش افزوده نیست، بر مبنای پاتریمونیال، باز ارزیابی کردن ارزش پاتریمونیال است در قیمت بازارش. این ویژگی دوم هستش. سوم، غارت دارایی های بخش دولتی به وسیله بخش ولایی. بخش دولتی کسری بودجه فزاینده داره، بی خود نیست که هر یارانه ها رو مجبورن قطع کنند. البته وقتی جنبش ها رو میبینن سعی میکنند از کاهش یارانه ها خودداری کنند که شورش برنخیزه. اتفاقا پاشینه ضعفشون همون چیزی است که سال 96 و 98 دیدیم، موقعی که اومدن سوبسیدای نفت رو بردارن، خب با بنزین رو بردارن، افزایش بدهی های بخش خدماتی و غارت کردن دستمزد و بالاخص پسندازهای کارگران. منظورم از پسندازهای کارگران چیه و غارتشون چیه؟ اولا تورم دائمیه که کاهش قدرت خریده، و این تورم دائمی از افزایش نقدینگی است بخش عمدهش. خب شما میتونید بگید که آقای وهابی، خب این نقدینگی در کشورهای دیگه هم افزایش پیدا میکنه، چرا شما این رو در ایران خاص سرمایه‌داری سیاسی اسلامی میدونید؟ پاسخ من این هست: در ایران ما دو تا خزانه داریم به جای یک خزانه داریم. یکی بیت امامه که یه خزانه داریه، برای اینکه تمام اموال عمومی که فاقد مالک هستند و درآمدهاش به بیت امام تعلق میگیره، زیر کلید امام. و یه خزانه داری دومی داریم که خزانه داری عمومی دولته که اون در واقع زیر نظر دولت سوری ما قرار میگیره. خب و چه اتفاقی در واقع میفته؟ چرا نمیتونن نقدینگی رو کنترل کنن؟ برای اینکه قادر نیستن انضباطی بر اون در واقع اداری بودجه ولایی ایجاد کنن. شما میتونید به دولت رسمی بگید آقا از خزینه هاتون کاهش بدید. مثلا همین کاری کردن، مثلا در بودجه سال اخیر رو شما نگاه کنید، گفتن آقا ما بیشتر از 20% نمیتونیم به اصطلاح درآمدها رو افزایش بدیم، در حالی که نرخ تورم 45%. بنابراین 25% دیگه از قدرت خرید مردم میاد پایین، ولی این رو به راحتی میتونند در واقع به اصطلاح به بخش سپاه بگن آقا ما 135 همت 145 همت به شما میدیم و اگر سالیانه هر ماه تحویل داشتیم شما به نفت بفروشید. بنابراین تورم دائمی در کشور ما مستقیما مربوطه، و از اینجاست که من بهش میگم پابلیک فایننس. چیزی که ما بهش توجه نکردیم همین نکته است که مالیه عمومی در ایران تحت نظر در واقع ولی فقیه، و این قدرتی رو هم که کسب کرده به ویژه در کشوری که نفتیه دارای اهمیت. دوم، من صحبت کردم از غارت دارایی های کارگران، ولی کارگران که صاحب دارایی نیستن، اما کارگران بخشی از دستمزدشون، بخش غیر مستقیم دستمزدشون همون چیزی که وارد بیمه های اجتماعی، صندوق تأمینات اجتماعی میشه. این در واقع صندوق بازنشستگانه، شستاست. خب شما نگاه کنید، شستا یکی از بدبخت‌ترین و شکسته شده ترین نهادهای دولتی ماهیانه، من وارد ارقام باز نمیشم، خواستید همه رو براتون میدم، ماهیانه 7000 میلیارد تومان کسری منابع سازمان تأمین اجتماعی برای پرداخت مستمری اعضاش. خب بنابراین میخوام بهتون بگم ابعاد چیه. یکی از مهمترین بحران ها بحران شستاست. چرا در واقع بازنشستگان کشور تبدیل میشن به مفلوکین و مفلوسی؟ دقیقا به خاطر اینه که این پسندازشون هم که بخش از دستمزدشون اومده به صندوق های بازنشستگی، این رو دولت بدهیاش نمیده و مقروضه، و تمام این بدهی ها جمع شده و نتیجه این بدهی ها اینه که ما ماهیانه 7000 میلیون تومان کسری منابع داریم. چهارمین ویژگی رشد در واقع رژیم انباشت
در زیر جمهوری اسلامی اینه که اگر رشدهای اقتصادی هم وجود داشته محصول فرعی درآمد نفت بوده و این رشد اقتصادی بدون رشد اشتغال بوده. یعنی شما مثلا مشاهده میکنید یه رشد اقتصادی هست در دوره آقای احمدی نژاد که درآمد نفتی تقریبا 3 برابر شد و این رشد اقتصادی مستقیما توضیح دهندش در واقع درآمد نفت هست، ولی باید در نظر گرفت که این رشد اقتصادی است که متعاقبش در واقع اشتغال ایجاد نشد و از سال 2006 به این طرف رشد اقتصادی کلن بدون خلق اشتغال. نکته پنجم در اقتصاد ایران که باز بازتاب انباشت در واقع رژیم در واقع سرمایه‌داری سیاسی اسلامیه، اقتصاد فراره، فراره نه فقط نیروی متخصص، به ویژه فرار سرمایه که نشان دهنده دی اکیومولیشنه. یعنی نه تنها ما شاهد انباشت نیستیم، انباشت ارز اضافی نیستیم، انباشت ببخشید ارز افزوده نیستیم، بلکه شاهد خروج اون چیزی هست که به صورت درآمدی که از طرق سیاسی کسب شده، آقازاده ها در واقع بهش برخوردار هستند و صاحبین قدرت در کشور برخوردار هستند، سرمایهشون از کشور خارج میکنن و میبرن، چه در ترکیه، چه در کشورهای گرجستان، کشورهای به تازه استقلال رسیده شوروی، چه آسیای جنوب شرقی، چه آمریکا، چه کانادا و چه اروپا سرمایه گذاری میکنند. البته باید بگم یه بخشی از این سرمایه ها باز میگرده به کشور از طریق بازار ارز، که خود این داستان بسیار مفصلیه. ما الان نبض اقتصاد ایران در این حال تو صرافی هایی که تو تورنتوست، توی لس آنجلس، توی کشورهای خلیج هستش در واقع زده میشه و این یه بخشی از سرمایه است که خود این اقتصاد هوردینگ یا انبان شدن سرمایه پولی و غیر پولیه. من باز وارد این نمیشم که خود اون یه جای بحث زیاد داره، ولی من تاکید دارم روی مفهوم دی اکیومولیشن، یعنی یک جور عدم انباشت. بخش مهمی از پسنداز در ایران که غارت میشه از کشور خارج میشه. آمار ارقامم در این زمینه زیاد، سعید لیلاز، فرهاد شامزاده و اینا هر کدوم آوردن، من در کتاب تفصیل صحبت کردم. نکته هفتمی که از این ناشی میشه، خب فساد گسترده است. اون چیزی که در ادبیات اقتصادی فساد هی میگن، سلطان نمیدونم سکه ایجاد میشه، سلطان شکر ایجاد میشه، سلطان ورود ماشینالات ایجاد میشه، اینا به نظر من تفسیر بسیار سطحی از ماجراست. اون چیزی که فساد گفته میشه عبارت هستش از نوعی از انباشت، انباشتی که عامل اصلی سیاسته نه فاکتورهای تولیدی، و به این اعتبار همون سرمایه‌داری سیاسی اسلامیه. باید اینو به عنوان رژیم انباشت در نظر گرفت، نه به عنوان فساد. خود این یک موضوع بحثه، من باز واردش نمیشم، اگر خواستید اینو میشکافم. و آخرین نکته که نکته خیلی مهمیه اینی که ائتلاف هایی که اینجا صورت گرفته در دوره جمهوری اسلامی بر مبنای رشد اقتصادی نیست و این ائتلاف های تولیدگرا نیست، بلکه بازی با نتیجه صفره، برنده و بازنده ای داره، گروه های صاحب امتیازی داره که این گروه های صاحب امتیاز اساسشون بر مبنای نزدیکی به دستگاه ولایی در واقع تعریف میشن و خرد ریز هایی که از اون به جیرخاران نظام، یعنی پایورزان نظام از یک سوی و جیرخاران و ریزخاران نظام از سوی دیگه کسب میکنن، که اینا دایرهشون هرچه بیشتر و بیشتر کم میشه و اساس انفجارات اجتماعی که هست، و من فکر میکنم این شکل قاعده است، نه به صورت مبارزات طبقاتی کارگران متمایز از بقیه، بلکه به صورت مجموعی از توده فقر و فاقه است که سر به ویژه سوبسیدها و یارانه ها خودش رو نشون میده و این تصادفی نیست. من در مورد چگونگی ماجرا با مسئله جنبش ژینان اصلا نمیخوام تو این بحث وارد بشم، ترجیح اینه که این بحث رو بیشتر در شهر کلن بگذارم که در آتیه قول دادم به دوستانی که در واقع در مورد ایران آکادمیا هستند و فروم در واقع ملانشون هستند، ملانشون آکادمی هستند، بحثی اونجا خواهم داشت که روی این جنبه که مورد توجه اون دوستانم به ویژه هست یه مقداری اشاره بشه که چه نقشی داره
که به نظر من توی این مباحثاتی که ما راجع به جنبش جینا میکنیم غالبا نادیده میمونه. این رژیم انباش چه اثراتی بر روی جنبش های اجتماعی هم داره؟ خب من اینجا صحبتم رو جمع میکنم. فکر میکنم که ما بر رژیم فوردیستی که دولت رفاه است یا رژیم نئولیبرال که مبتنی بر بازارهای رقابتی به ویژه از طریق سرمایه مالی ولی حوزه اصلیش اقتصاده، باید و نیست رژیم رشد شتابان که در اتحاد شوروی دیدیم، این رژیم به اصطلاح سرمایه‌داری سیاسی رو در واقع ملحوظ بکنیم تو فهممون از اتفاقاتی که در کشور میفته. فکر میکنم من اگر دقیق فکر باشه همون در همون یک ساعت هم هستم و اینجا ختم میکنم برای اینکه پرسش و پاسخ بتونه صورت بده.